روزی پدر به فرزندش گفت: پسرم، آیا میدانی که جنت به پول است و دوزخ به پول؟ پسر حیران شد و پرسید که ای پدر، چه خیل جنت به پول است و دوزخ به پول؟ گفت: گوش کن پسرم، قماربازی میکنی پول میدهی، عرق مینوشی پول میدهی، زنا میکنی پول میدهی، تماکو میکشی پول میدهی، سفر برای فاسقی کردن میکنی پول میدهی. اکنون گوش کن فرزندم، چه خیل جنت به پول است. نماز میخوانی به پول میخوانی، روزه میگیری به پول میگیری، استغفار میگویی به پول میگویی، چشمت رو از نامحرمات دور میکنی به پول میکنی. پس ای دوست، چرا که پول میدهی به دوزخ میروی؟ آیا به پول جنت نمیخواهی بروی؟